میخوام یه پارتنر زبان انگلیسی بهت معرفی کنم که با هوش مصنوعی کار میکنه. اصلا نمیخواد فیل شکن روشن کنی، کاملا رایگانه، نمیخواد اصلا حتی دانلودش کنی، حتی نمیخواد حساب کاربری درست کنی و عضو بشی. از همه مهمتر معتبره. چرا؟ چون مال دانشگاه کمبریجه و اصلا برای این ساخته شده که شما مکالمه انگلیسیتون رو تقویت کنید. چی از این بهتر؟ سلام بچه‌ها، امیدوارم که عالی باشید. امروز میخوام یه ربات مجهز به هوش مصنوعی رو بهتون معرفی کنم که با شما به زبان انگلیسی صحبت میکنه. میشه پارتنر مکالمه زبان انگلیسیتون. میتونید از این هوش مصنوعی بچه‌ها به عنوان پارتنر زبان انگلیسیتون برای تقویت زبان انگلیسیتون استفاده کنید. دسترسی بهش خیلی راحته، کاملا رایگانه و همینطور یه دوست و یه پارتنر قابل اعتماده، چون دانشگاه کمبریج پشتشه. من فاطمه بلوچی هستم، مدرس زبان انگلیسی و شما دارید کانال انگلیش لول آپ رو نگاه میکنید. قبل از اینکه شروع کنیم لطفاً کانال رو سابسکرایب کنید، چون قراره که تمام ویدیوهای آموزشی مربوط به زبان انگلیسی رو توی این کانال بذارم. اگرم دوست داشتید لایک کنید و برای دوستاتون بفرستید. خب حالا بریم سراغ ربات مجهز به هوش مصنوعی که قراره بشه پارتنر زبان انگلیسیتون و با شما انگلیسی حرف بزنه. میدونم بچه همتون با این مسئله مشکل دارید که نمیتونید یه پارتنر خوب، یه دوست خوب برای تمرین مکالمه زبان انگلیسیتون پیدا کنید. اصلا نمیدونید چه کار کنید و چطوری زبان انگلیسیتون رو تمرین کنید. تازه اگرم پیدا کنید اصولا یه هم سطحتون نیست، یا اگرم هم سطحتونه همیشه در دسترستون نیست. اما این ربات هوش مصنوعی بچه‌ها قراره که این مشکل رو برای همیشه براتون حل کنه. دسترسی بهش خیلی راحته، همیشه در دسترستون هست، کمبریج پشت این هست و اصلا کمبریج اینو ساخته برای یادگیری مکالمه انگلیسیتون و اصلا برای همین طراحی شده و خیلی هم مورد اعتماده. تمام حرفا و داده هایی که شما به این ربات میدید کاملا در امانه، خیالتون راحت باشه. اسم این سایت بچه هست Speak and Improve. درسته، یه سایته و اسم رباتش هست سندی. بریم با هم دیگه بچه‌ها قابلیت ها و کاربرداش رو یاد بگیریم. خب بچه من اینجا وارد سایتش میشم، سرچ میکنم Speak and Improve. همین اولین سایتی که میاره بچه‌ها سایت Speak and Improve هست. یادتون باشه که این نماد رو حتما داشته باشه، نماد and. این نشون میده که شما وارد سایت درست شدید. بریم جلوتر بچه‌ها، کلیک کنیم روش. این قسمت رو میبینید بچه‌ها Cambridge English. این عبارت نشون میده که شما وارد سایت درست شدید و همونطور که میبینید این سایت مال دانشگاه کمبریج هست. همونطور که بچه این قسمت رو میبینید نوشته Speak and Improve a Research Project. این بچه ها یک پروژه تحقیقاتی هست که دانشگاه کمبریج داره انجام میده، هم برای محققین هم برای زبان آموزان زبان انگلیسی در سراسر جهان. اوکی؟ این قسمت که میبینید Improve your English speaking with Speak and Improve. میگه مهارت سپیکینگ زبان انگلیسیتون رو تقویت کنید با Speak and Improve. این قسمت هم نوشته بچه It's free، یعنی رایگانه، کاملا رایگانه. سندی بچه اسم اون رباتی هست که قراره با شما انگلیسی حرف بزنه. این قسمت رو میبینید Try it now. Try it now یعنی همین الان امتحان کن. خب ما الان امتحان نمی کنیم، میخوام این زیریا رو براتون بخونم، دستورالعملاش رو ببینیم اصلا چی گفته. گفته Speak and Improve is a research project from the University of Cambridge. میگه این سایت Speak and Improve یک پروژه تحقیقاتی است مال دانشگاه کمبریج. By using it, you are helping us improve technology that will help English learners around the world. میگه با استفاده از اون شما به ما کمک میکنید فناوری رو بهبود بدیم و که این کمک میکنه به زبان آموزان انگلیسی در سراسر جهان. این حالا دستورالعملاشه بچه‌ها. شماره 1 نمبر 1 گفته Choose to practice a speaking skill or practice taking a complete test. میگه حالا شما انتخاب کنید که یه مهارت گفتاری رو میخوای تمرین کنی یا آزمون کامل رو انجام بدی. حالا در جلوتر قسمت‌های بعدیش میخوام بهتون یاد بدم که حالا میتونید یک مهارت گفتاری رو تمرین کنید باهاش یا میتونید کلاً یه آزمون کامل انجام بدید. Number 2, answer the questions and receive an automatic grade in seconds. گفته به سوالات پاسخ بدید و در چند ثانیه نمره دریافت کنید. نمره خودکار اتوماتیک دریافت کنید. یعنی بچه شما وقتی به سوالات پاسخ میدید اون نمرتون رو براتون میده
که ببین چند گرفتید. حالا بر اساس این نیست که عدد بهتون بده، بر اساس اینکه سطحتون چقدره، مثلا A1 A2 B1 B2 C1 C2 سطحتون چیه. Number 3, listen to your answers and speak again to try to improve your grade. گفته به پاسخاتون گوش بدید و دوباره صحبت کنید تا سعی کنید نمره خودتون رو بهتر کنید. بچه‌ها در ادامه خواهید دید که وقتی شما پاسختون خوب نبود، راضی نبودید از پاسختون، try it again، دوباره تلاش کنید و دوباره پاسختون رو عوض کنید و یه پاسخ بهتر بدید و بعد ذخیره کنید. Number 4, create a profile so that we can save your progress and you can practice on any device. میگه شما میتونید یه حساب کاربری باز کنید تا بتونید پیشرفت خودتون رو ذخیره کنید و همین که اگه حساب کاربری داشته باشید با هر وسیله دیگه، دستگاه دیگه که دستتون هست، میتونید وارد همون حساب کاربری بشید و از اونجا به بعد ادامه بدید. Keep practicing and improving. به تمرین و پیشرفتتون ادامه بدید. این زیرش هم نوشته Our speech robot Sandy uses new technology developed at the University of Cambridge. میگه ربات گفتاری ما جناب آقای سندی یا خانم سندی، آقای سندی، از فناوری جدید استفاده میکنه که در دانشگاه کمبریج توسعه یافته. It can tell how well you speak English just by listening to you. میگه فقط با گوش دادن به شما، یعنی به جوابای شما، میفهمه که انگلیسیتون چقدر خوبه، این صحبت کردن انگلیسیتون چقدر خوبه. It gives your speaking an accurate grade on the internationally recognized CEFR scale. اوکی، میگه این به مهارت گفتاری شما بچه یه نمره دقیق میده، اونم بر اساس مقیاس بین‌المللی CEFR که در واقع همون نمره‌ایه که بهتون گفتم، یعنی میگه سطح شما چیه با توجه به جوابایی که دادی. A1 A2 B1 B2 C1 C2 سطحتون چیه؟ بهتون در نهایت میگه که سطحتون چیه. This can help you understand your speaking ability for work, study, exam, including Cambridge exams, or just for fun. میگه این میتونه به شما کمک کنه توانایی صحبت کردنتون رو برای کار، تحصیل، امتحانات، مخصوصاً از جمله امتحانات کمبریج، یا فقط برای سرگرمی درک کنید، بفهمید که سطح زبانیتون چقدره و اون رو تمرین کنید تا بهترش کنید. بریم امتحانش کنیم بچه‌ها، بزنیم روی try it now. همونطور که میبینید اینجا دو بخش هست بچه‌ها. یه بخش focus on specific speaking skills where you need most practice. میگه روی مهارت گفتاری خاصی تمرکز کنید به جایی که بیشتر نیاز به تمرین دارید. اینم حالا اگه اینو بزنید practice speaking skills شروع میشه. و بخش دومش گفته taking longer tests helps you to prepare for exams. میگه انجام آزمون‌های طولانی به شما کمک میکنه برای امتحانات آماده شید. خب اینم دکمه‌شو بزنید میرید وارد اون حالا تست میشید. ما بریم بچه بخش اولش رو برای مکالمه‌مون، برای تقویت مکالمه‌مون انتخاب کنیم. خب بچه این practice speaking skill، حالا بریم مهارت گفتاریمون رو تمرین کنیم. این بخش اولش بچه گفته answer questions about yourself. یه سری سوالات رو در مورد خودتون پاسخ بدید. کلاً شما 6 تا سوال رو میبینید اینجا که هر سوال رو که گوش کنید بعدش پاسخ میدید. برای سوالات 1 و 2 بچه شما 10 ثانیه فرصت دارید برای اینکه جواب بدید. برای سوالات 3 تا 6 20 ثانیه فرصت دارید تا جواب بدید. خب بچه میزنیم رو قسمت listen تا سوال بشنویم. بله سوال این است. بعد رو قسمت record your answer میزنید و جوابتون رو میگید. بچه جوابتون رو پخش میکنید. اگه راضی بودید که هیچی از جوابتون، اگه راضی نبودید دوباره این قسمت رو میزنید، اون جواب قبلی رو پاک میکنید، با قسمت این اوکی رو میزنید، جواب قبلی پاک میشه، دوباره میتونید جواب بدید. این خیلی خوبه، آپشن خیلی خوبی گذاشته. اون وقت شما اگه حواستون نباشه تایمر چون گذاشته تایم تموم شد، دوباره میتونید جواب خودتون رو ضبط کنید. وقتی سوال 1 تموم شد میره خودش سوال 2 و همینطوری تا سوال 6 ادامه میده. در نهایت که شما هر 6 تا سوال رو جواب دادید، این قسمت یه دکمه میاره، دکمه چک. خب بعد شما میتونید قسمت چک رو بزنید و این قسمت جواب میده که مثلا سطح شما از جواب این سوالات چند بود. سوالات همینطوری بچه از ساده به سخت میاد، یعنی سوالات اول ساده است، سوالات آخر دیگه حالا سخت تر میشه. خب این از این قسمت بچه. قسمت بعدی read aloud، یعنی با صدای بلند بخونین. این بچه ها یه جور ریدینگ هست، تمرین ریدینگ هست. اینجا بچه شما 8 تا جمله میبینید که برای جواب دادن به هر جمله 10 ثانیه وقت دارید.
تو اون 10 ثانیه باید این جمله رو بخونی. مثلا نگاه کن جمله اولیش گفته Over 400 people visited our library last month. بعد شما باید توی 10 ثانیه این جمله رو بخونید. وقتی خوندید بعد میره دوباره سوال بعدی و همینطور 8 تا و بعد جواب میده که حالا نمره شما چند شد. بریم قسمت بعد بچه‌ها، قسمت Give your opinion. خب میگه نظرات خودتون رو نظر خودت رو بیان کن. توی این قسمت بچه شما 1 دقیقه وقت دارید تا در مورد یه موضوعی صحبت کنید. اول دستورالعمل رو میخونید و بعد پاسخ خودتون رو آماده میکنید. بعد به مدت 1 دقیقه صحبت میکنید. مثلا این سوالی که گفته، موضوع اولی که داده که حالا شما باید نظرتون بگید، گفته تمام دانشجویان دانشگاه باید در حین تحصیل کار پاره وقت هم انجام بدن. خب این موضوع، این تاپیک، نظر شما در مورد این موضوع چیه؟ چه مزایایی داره، چه معایبی داره؟ نظر شخصی خودتون چیه؟ خب 1 دقیقه باید در مورد این مسئله صحبت کنید. هر چقدر بیشتر هم صحبت کنید، این دقیقه کامل رو صحبت کنید، بهتره، نمره بیشتری میگیرید. همینطوری بچه‌ها به سوالات جواب میدید، به سوالات این بخش و بعد نمرتون رو میگه. بریم قسمت بعدی بچه‌ها، قسمت Give a presentation about a graphic. اینجا شما در مورد یه نمودار یه ارائه میدید، یه سری توضیحات میدید. توی این قسمت هم بچه‌ها همونطور که میبینید میگه شما 1 دقیقه وقت دارید تا در مورد یه اطلاعات تصویری صحبت کنید. ابتدا به اطلاعات نگاه کنید، پاسخ خودتون رو آماده کنید، سپس به مدت 1 دقیقه صحبت کنید. شما در طول ارائه همچنان تصویر رو خواهید دید، یعنی تصویر رو نمیبنده، شما میبینیدش موقعی که میخواید توضیح بدید. مثلا بچه‌ها توی این قسمت سوالی که پرسیده اینه. بله اینجا بچه‌ها یه تصویری هست از شکل مربوط به باران اسیدیه. خب میگه از شما خواسته شده که یک ارائه در مورد باران اسیدی بدید. این نمودار نشون میده که باران اسیدی چگونه تشکیل میشه، چه تاثیراتی داره. میگه به نمودار نگاه کنید و بعدش هم ارائه خودتون رو انجام بدید. یعنی حالا 1 دقیقه رو صحبت کنید. توضیح دهید که چگونه آلودگی باعث ایجاد باران اسیدی میشه. در واقع هر قسمت بچه‌ها به شما یه سوال اینجوری میده، یه تصویر میده و میگه که حالا شما نظرات خودتون رو، ارائه خودتون رو در طول 1 دقیقه در مورد این تصویر بدید. بعد که شما حالا آماده کردید نظرتون رو تو ذهنتون، حتی میتونید یادداشت هم بکنید، موردی نداره. بعد این قسمت رکورد رو میزنید و جواب خودتون رو ضبط میکنید. بعد تایمر هم داره، 60 ثانیه در واقع 1 دقیقه وقت داره. خب همینجوری بعدش نمره شما رو میده. بریم بچه‌ها قسمت بعدی میگه give a presentation about something personal. میگه در مورد یه موضوع شخصی ارائه بدیم. خب تو این قسمت هم دستورالعمل اینه، میگه بچه شما 1 دقیقه وقت دارید تا در مورد یه موضوع صحبت کنید. اول دستورالعمل رو میگه بخونید، ببینید ما اصلا از شما چی میخوایم، بعد پاسختون رو آماده کنید، بعد به مدت 1 دقیقه صحبت کنید. مثلا بچه اینی که برای من باز کرده یه موضوعی که میگه در مورد یه مکان جدید که امسال از اون بازدید کردید صحبت کنید. چه زمانی رفتید اونجا، اون مکان کجا بوده اصلا، چه احساسی در مورد بازدید اون مکان داشتید. میگه کلا در مورد این حالا این دستورالعمله 1 دقیقه صحبت کنید. بعد در نهایت که آماده شدید، پاسختون رو آماده کردید، میتونید قسمت رکورد رو بزنید و پاسخ خودتون رو ضبط کنید. و همینطور مثل قسمت‌های بعدی دیگه جواب میده بهتون که نمرتون چقدر شد. توی این قسمت بچه‌ها give advice or make a recommendation. میگه که شما توصیه یا پیشنهاد بدید. خب دستورالعمل این قسمت بچه‌ها اینه که شما 1 دقیقه وقت دارید تا در مورد یک اطلاعات تصویری صحبت کنید. ابتدا به اطلاعات نگاه کنید، پاسخ خودتون رو آماده کنید، سپس به مدت 1 دقیقه بازم صحبت کنید. میگه شما در طول ارائه همچنان اطلاعات تصویر رو خواهید دید. حالا مثلا این سوالی که بر من آورده موضوعش چیه؟ میگه دوست انگلیسی زبانتون میخواد که یه ژاکت دوچرخه سواری بخره، از شما مشورت خواسته. این جدول نقد و نظرات مربوط به اون 2 تا ژاکت دوچرخه سواری رو نشون میده. میگه برای دوستتون یه پیام بذارید و توصیه کنید که کدوم ژاکت رو بخره بهتره، کدوم ژاکت رو بخره، نظر شما چه، توصیه و پیشنهاد شما کدومه بخره بهتره با توجه به حالا این اطلاعاتی که خودش داده. موضوع بعدی، بخش بعدی بچه answer questions about a topic. شما 5 تا سال در مورد یه موضوع خواهید شنید. ابتدا دستورالعمل رو میگه بخونید، به هر سوال گوش کنید، سپس پاسخ خودتون رو بدید. باید برای هر سال حدود 20 ثانیه صحبت کنید. تعداد سوالات میگه یادتون باشه 5 تا. مثلا سوال یکی که خودش گفته بچه‌ها، گفته که
یه خبرنگار از یه مجله در حال نوشتن یه مقاله در مورد چگونه یه سبک زندگی سالم داشته باشیمه. اون میخواد نظر شما رو در مورد زندگی سالم بدونه. اون از شما درباره موضوعات زیر سوال میپرسه: عادات غذایی، نوشیدن آب، ورزش کردن، خواب، تکنولوژی، اینا. خب حالا شما اول این قسمت listen رو میزنید، گوش میکنید و بعد حالا جوابتون رو ضبط میکنید در مورد اون سوالا. بریم سراغ بخش بعدی. Summarize and discuss. خلاصه کنید و بحث کنید. توی این قسمت بچه خیلی جالبه. میگه شما بخشی از یه تدریس رو میشنوید، به اون گوش کنید و سپس 40 ثانیه وقت دارید تا نکات کلیدی رو برای یه همکلاسی که امروز نیومده کلاس، نمیتونه در کلاس حاضر بشه، خلاصه کنید. شما میتونید هنگام گوش دادن یادداشت برداری هم کنید. لطفاً تمام زمانی رو که دارید گفته حتما صحبت کنید، یعنی اون 1 دقیقه کامل رو که بهتون 40 ثانیه کامل رو که بهتون زمان داده حرف بزنید. مثلا سوالی که بر من آورده میگه در یه جلسه آموزشی یه معلم در حال دادن توصیه‌ای به دانشجویان درباره یه پروژه درسیه که باید به صورت گروهی و خارج از کلاس انجام بدن. حالا بچه شما این قسمت listen to the teacher گوش بزنید، اون صحبت‌های معلمه رو گوش کنید، میتونید یادداشت برداری هم بکنید و بعد به این قسمت listen to the questions، به این قسمت گوش بدید، یعنی سوالات اینجا، و بعد جواباتون رو بگید. حالا بعد حواستون باشه معلمه چی میگه، یادداشت برداری کنید. بعد اون قسمتی سوالات رو که حالا زدید، سوالا رو براتون خوند، بتونید راحت جواب بدید. و سوالات که تمام شد مثل همیشه نمرتون رو بهتون میگه. خیلی سایت فوق‌العاده جالبیه بچه‌ها، واقعا فوق‌العاده است. یعنی همه مدل باهاتون تمرین مکالمه رو انجام میده. قسمت بعدی بچه‌ها help make an informed decision، یعنی کمک کنید برای گرفتن یه تصمیم آگاهانه. باشه بریم ببینیم چیه. میگه شما یه پیام متنی و همچنین مقداری اطلاعات از طرف یه دوست دریافت کردید. خب این پیاماشه بچه‌ها، اینم اطلاعاتی که داده دوستمون. میگه دوستتون برای تصمیم گیری در مورد موضوعی به کمک شما نیاز داره. اوکی. شما باید در پاسخ به درخواست دوستتون یه پیام صوتی بذارید که در اون اطلاعات رو بررسی کنید. باشه. گفته توضیح دهید که آیا این اطلاعات با نیازهای دوستتون سازگاره یا نه، و در نهایت توصیه کنید که دوستتون چه کاری باید انجام بده. اوکی. ابتدا پیام متنی و تمام اطلاعات رو بخونید. باشه. میگه میتونید هنگام خوندن یادداشت برداری هم بکنید. شما 90 ثانیه وقت خواهید داشت تا توصیه کنید دوستتون چه کاری رو باید انجام بده. لطفاً در تمام زمانی که دارید صحبت کنید. اینم پیامای دوستتونه بچه‌ها، اینم اطلاعاتی که دوستتون داده. حالا شما باید در تصمیم گیری بهش کمک کنید و این حالا کمکتون رو توی 90 ثانیه صداتون رو ضبط کنید برای دوستتون بفرستید. اینو میزنید بچه‌ها، صداتون رو ضبط میکنید. و همینطور که میبینید بچه‌ها اصلا مدل سوالاتش فوق‌العاده است. این شما رو در شرایطی قرار میده که شرایط واقعی هستن که تو روزمره شما باهاشون سر و کار دارید و اینطوری مکالمتون رو داره تقویت میکنه. و مدل سوالاتش هم اینجوری که از ساده به سخت بیشتر میشه، برای اینکه مثلا حالا بدونه که شما در چه سطحی هستید و برای بهتر شدنتون چیکار باید بکنید. قسمت آخرم بچه‌ها make a balanced argument، یه استدلال متعادل حالا ارائه بدیم. میگه ابتدا یه بیانیه رو میخونید، سپس برای چیزی که قراره بگید آماده میشید. خب میگه بعدش 90 ثانیه فرصت دارید تا در مورد اون بیانیه صحبت کنید. میتونید هنگامی که داری برای جواب دادن آماده میشم یادداشت برداری کنید. لطفاً تمام زمانی رو که دارید صحبت کنید. مثلا بیانیه‌ای که بچه‌ها برای این که حالا من باز کردم فکر کنم رندومه، حالا من باز کردم زده که میگه که استفاده از ابزارهای هوش مصنوعی مثل چت جی پی تی و کوپایلت در مدارس باید ممنوع بشه. حالا میگه شما باید چیکار کنی؟ میگه که شما باید نظرات مخالف و موافق رو در نظر بگیرید، بعد یه نتیجه گیری بکنید و بعد برای اون نتیجه‌ای که گرفتید دلایل بیارید که اون نتیجه شما رو پشتیبانی کنن، حمایت کنن. چرا این نتیجه رو گرفتی؟ دلیلت برای این نتیجه چی بوده؟
خب خیلی خوب، خیلی عالی. برید حالا این کارو بکنید. حالا بعدش که این کار کردید بچه‌ها قسمت رکورد رو میزنید، صداتون رو ضبط میکنید که حالا من نتیجم نظرات مخالف چیه، نظرات موافق چیه و نتیجه‌ای که اصلا من گرفتم از این مسئله چیه و حالا بعد به چه دلیلی نتیجه رو گرفتم. خودش میگه چطوری جواب بدید. مثلا گفته حالا اول بیاید نظرات مخالف و موافق رو بیان کنید، بعد حالا نتیجه شما چیه، حالا بعد بگید که مثلا چرا همچین نتیجه‌ای گرفتید. یعنی برای جواب دادنم، برای بحث کردنم به شما راهنمایی میکنه که چطوری حالا این پاسخاتون رو آماده کنین بدید. فوق‌العاده است بچه‌ها. این قسمت هم مثل همه قسمت‌ها در آخر نتیجه میده که حالا مثلا شما چند گرفت، سطحتون چیه. همونطور که میبینید بچه‌ها این سایت فوق‌العاده است. یعنی واقعاً یه ربات هوش مصنوعیه که شما حتی نیازی ندارید که حتی یه حساب کاربری باهاش باز کنید. کاملا رایگانه، نیاز به دانلود نداره، نیاز نداره فیل شکن روشن کنید در این شرایط. اصلا به هیچی نیاز نداره. شما وارد سایت میشید، شروع میکنید به حالا سوالا رو جواب دادن، چک میکنید ببینید سوالاتتون چقدر درست بوده، نمره میگیرید و اصلا ببینید اون حالا جوابایی که شما دادید در چه سطحی بوده. بعد جالبتر این که بچه‌ها وقتی نمرتون هم گفت میتونید دوباره سوالا رو جواب بدید. یعنی یه بار که نمرتون رو گفت، برای اینکه حالا مثلا نمرتون رو ببرید بالا، دوباره اون سوالا رو میزنید، دوباره جوابشون میدید و این دفعه بهتر جوابشون میدید برای اینکه نمره بالاتری بگیرید. مثل یه بازی میمونه که کمک میکنه که شما زبان انگلیسی رو هم یاد بگیرید. و همینطوری که خودتون دیدید بچه‌ها مدل سوال پرسیدنش اصلا یه جوریه که شما رو تو موقعیت واقعی قرار میده. خب خودتون رو در اون شرایط تصور کنید و با توجه به اون حالا پاسختون رو بدید. دقیقاً تو شرایطی که ما در روزمره قرار میگیریم تا انگلیسی صحبت کنیم که اصولاً مثلا حالا آمادگیشو نداریم و اینا، این یه سایتی که شما رو کاملاً آماده میکنه. یه بخش دیگه هم داره که بچه‌ها بیشتر برای آزمونای کمبریج ساخته شده اون بخشش، که حالا اونم من بهتون نشون میدم. شاید خواستید اون قسمت هم تمرین کنید برای روزمره‌تون. این قسمت بیشتر کاربرد داره، ولی خب برای مثلا آزمونا میخواین آماده بشین، آزمونای خاص، اون قسمت هم من براتون نشون میدم که چطوری کار میکنه. ببینید مثلا این قسمت بچه‌ها وقتی میزنی practice taking a complete test، یعنی حالا تمرین کن، یک تست کامل رو میخواین بدیم تمرین کنیم. ببین بچه دو بخش داره. یه قسمتش everyday skills، حالا مهارت‌های روزمره‌تونه که ببینید شامل 5 بخشه. این قسمت هم advanced skills، حالا مهارت‌های دیگه پیشرفته‌تونه. همینطور وارد هر کدوم از بخشا بشی بچه، دستورالعملش مثل همون بخشه، فرق نمی‌کنه، با این تفاوت که این مدل سوالاتش بیشتر سبک امتحانات خاص هست. خب شما بچه احتمالاً هوش مصنوعی زیادی رو میشناسید که حالا برای تمرین مکالمه توصیه شدن که استفاده کنید، ولی فرقشون اینه این هوش مصنوعی رو اصلا خود دانشگاه کمبریج داده، کلاً اصلا کاربردش برای تقویت مهارت مکالمه‌تونه، اصلا برای همین ساخته شده. سیستم سوالاتش رو اگه دقت کردی، سیستم نمره دهیش رو اگه دقت کردی، میبینی اصلا این برای این کار ساخته شده و خب خیلی میتونه پارتنر فوق‌العاده‌ای باشه. همینطوری که اینکه کمبریج دسترسی بهش رو خیلی راحت کرده، نیازی نیست فیل شکن روشن کنی، نیازی نیست حساب کاربری درست کنی، تبلیغات خاصی نمایش نمیده که اذیتت کنه، چه میدونم دانلود نیاز نداره و از همه مهمتر معتبر هست. اوکی، میدونی اصلا مدل سوال پرسیدنش جوریه که معتبره، اعتبار داره و اطلاعات شما با توجه به اون چیزایی که میگی جای درز نمیره، یعنی اطلاعات شما امنه توش. اینم خیلی مسئله مهمیه که شاید برای بعضیا سخت باشه. همین، امیدوارم بچه برید با سندی یکم حرف بزنید، از این هوش مصنوعی استفاده کنید و بیایید توی کامنت ها به ما بگید چقدر براتون مفید بوده، یا اگر سوالی داشتید یه قسمتی رو متوجه نشدید چجوری باش کار کنید، حتما توی کامنت ها بپرسید، بهتون میگم که چه کار کنید، راهنماییتون میکنم. ویدیوی بعدی رو از دست ندید.